سلام علیکم برادر بزرگوار، بفرمایید. خط عمریه. سلام علیکم اهلا. حضرت آقا آیت الله یاری و رحمت الله و برکاته. بله استاد عزیز، سلام علیکم. حال شریف چطوره؟ قربان شما برم، سلامت باشید. به خدا اگر میدیدم از نزدیک شما را میخوردم جای بوسیدن. جناب الله یاری، در این عزای دولای ما فقط شما به ما اجازه میدهید. من دیشب یکی از همکیشان ما زنگ زد و گفت چرا اسمی آلت آوردن. در فارسی اینجا ما میگیم نفس به آلت، و یکی از آقایان هم در نجف گفته است که همه همکیشان ما را نفس خود بخوانید. حالا من نمیدانم، شما به هر چی بفرمایید من همون اسم را بگذارم. شما عالم